حلوا کفگیری معروف و خوشمزه تبریز و هر کی خورده به دلش نشسته. با اکوکوک و آموزش فوتوفن این خوشمزه بی‌نظیر همراه باشید. دو پیمان آرد سفید رو داخل تابه بریزید. با حرارت کم حدود 45 دقیقه تفت بدید تا بوی خامیش گرفته بشه، ولی تغییر رنگ نده. کل نکته حلوا و خوب در اومدنش توی این مرحله است. مدت زمان تفت دادن هم به جنس و ضخامت تابه بستگی داره. واسه من 1 ساعت طول کشید. آردو علک کنید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. دوباره داخل تابه برگردونید. 1/3 پیمانه روغن جامد، و 100 گرم کره اضافه و مخلوط کنید. پنج 6 دقیقه تفت بدید. حرارت رو خاموش کنید. 1 قاشق چایخوری پودر هل و نصف قاشق چایخوری زنجبیل. نصف پیمانه پودر بادام درختی بریزید و خوب هم بزنید. وقتی کمی خنک شد 1 پیمانه پودر قند اضافه کنید. بهتر علک کنید تا گلوله نشه. با دست 1 دست کنید. دو قاشق غذاخوری گلاب بریزید و مخلوط کنید. به 2 قسمت تقسیم کنید. به 1 قسمت مقداری عصاره زعفران اضافه و 1 دست کنید. حلوا رو کنار تابه جمع کنید. تا داغ هست با کفگیر بردارید و داخل ظرف برگردونید. اگه فکر میکنی ممکنه دوستت هم از این آموزش خوشش بیاد، پس حتما براش بفرست تا اون هم ببینه و استفاده کنه. آیا میدونستید که میتونید با زدن دکمه تانکس در زیر همین ویدیو هر چقدر هم که کوچک باشه به همون کمک مالی کنید و این باعث میشه بتونیم ویدیوهای خیلی با کیفیت‌تر و متنوع‌تری برای شما عزیزان آماده کنیم. با این کمک مالی میتونید کامنتتون رو از بقیه متمایز کنید. با خلال پسته تزیینش کنید. چون با کفگیر جدا میشه به حلوا کفگیری معروفه. عطر و طعم بی‌نظیری داره. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم.